در همان عهدی که کس از سایه خود شبهه داشت، از بیان فکر و شرح غایه خود شبهه داشت، از نگاه همسر و همسایه خود شبهه داشت، منبر از مستحکمی پایه خود شبهه داشت. در سر منبر تو ناترسیده می گفتی سخن، از ره پیموده تاجیک و تاریخ کهن. بود از تاجیک ترسی غیر بومی بیشتر، می زدند این قوم را روشاد و پنهان نیشتر. آنچه می دیدند می دیدی از آنها پیشتر، داشتی فرق از همه بودی تو دراندیشتر. حرف تو بی‌حجت و بحث تو بی برهان نبود، در فرارود از تو داناتر در آن دوران نبود. گنج را جویند و یابند از تگ ویرانه ها، یافتی از زیر خاک کهنه صحرا دانه ها. یادگاه ساختی جای فراموش خانه ها، فرق کردی آشناها را تو از بیگانه ها. شیشه دل ها را رهاندی از فشار سنگ ها، سازهای گنگ را کردی پر از آهنگ ها. ما ز قوم آریاییم می داند جهان، داشت این تأکید آثار ز عهد باستان. لرزه افکندی به قلب غصب سازان زمان، مهر خاموشی زدی تو بر لب دعواگران. می کند دستی خیرت صدها دری پوشیده باز، با کلام خود زبانی تاجیکان کردی دراز. جان شیرین کنده فردوسی عجم را زنده کرد، پارسی کشته شمشیر غم را زنده کرد. مولوی با نی همه درد و علم را زنده کرد، بیدل آهنگ خاموش زیر و بم را زنده کرد. قدرت تو مرده خاک زار نم را زنده کرد، خفته 100 ساله صاحب قلم را زنده کرد. دفتر تو تاجیکان را داستان ننگ شد، خامه تو شهستون گنبد فرهنگ شد. رودکی بینا و سازش باز خوش آهنگ شد، پیری در دستش عصا بیرون ز خراسنگ شد. در نبرد حفظ ننگ و نام گشت قهرمان، داده از روی ظفر پیغام گشت قهرمان.